Hej och välkomna allihopa på ett annat program från World Channel. Idag vi har en gäst, hon heter Fahima Naseri. Hon är faktiskt en expert frisör. Hon bor i Tyskland, i Hamburg. Strax vi börjar och pratar angående om hennes jobb. اگر کسی بر چهره ماهت لبخند نمیزند علت را بر لبان فروبسته خودتان جستجو نمایید. درودی بیکران خدمت تمامی شما عزیزان و حضار گرامی که همین لحظه در پای این برنامه تشریف دارین و برنامه های ما را از کانال کیهان و کانال جهان ملاحظه بفرمایید. خیلی خوشحال هستیم که با یک برنامه دیگر در حضور شما و در خدمت شما قرار دارم. برنامه با شما در خدمت شما خواهد بود. بله بینندگان عزیز، در برنامه با شما عمدتاً ما مهمان داریم. معمولاً عزیزانی که و بیننده های ما که ما را دنبال میکند و برنامه های ما را میبیند، در برنامه با شما ما مهمان های را با شما معرفی میکنیم که از قشره ها و طیف مختلف جامعه میباشد. امروز هم یک مهمان داریم، البته با اجازه مهمان عزیزی که همین لحظه در ویدیو کنفرانس ما حضور داره، اما ما از ایشان اجازه میخوایم که چند مواردی را با شما شریک بسازه. باید وقتی که ما شما مصاحبه میگیرم، وقتی شما با شما صحبت میکنم، هیچ گونه قول و قرار با شما نمیدهم که ما به خاطر اینکه با برای شما پخش بکنم من از شما مصاحبه میگیرم، بلکه ما در یک جای در یک مکان قرار میگیریم که ناخودآگاه در جلوی دوربین ما قرار میگیرید و ما از شما سوال مطرح میکنیم. بنابراین تمام برنامه های ما روی نظم و روی استبلین خودش خواهد بود. و از شما عزیزانی که تقاضا دارین و عجله دارین لطفاً صبر کنید و تمام برنامه‌هایی که ما از هر گوشه و کنار مناطق مختلف شهرها میگیرم خدمت شما پخش خواهد شد. خب انتظار نمیگذاریم بینندگان عزیز، ما مهمان داریم. مهمان ما خیلی یک بانوی عالی قدر و محترم و مقبول و زیبا هست، محترمه فهیمه ناصری. ایشان متخصص آرایشگری و میکاپ آرتیست از آمبورگ آلمان روی خط تصویر ماست. بینندگان عزیز، بانو ناصری خیلی خوش آمدید در برنامه ما. بفرمایید هر مطالبی که داشته باشید. زنده باشید. من سلام میگم. خیلی متشکر، خیلی خوش آمدید بانو ناصری که تشکر میکنم بانو ناصری دعوت ما رو پذیرفته و آمدید در برنامه ما از کانال جهان در برنامه با شما شرکت کردیم. زنده باشید. من خوشحالم. خیلی متشکر. چند وقت می شود که شما کار آرایشگری را آغاز کردید؟ من از 15 سالگی شروع کردم، آموزشگاه شروع کردم تو ایران. بعد بعدش دیگه به طور جدی وارد این حرفه شدم. بسیار عالی. بینندگان عزیز، بانو فهیمه اصالتا افغانی می باشد ولی متولد ایران هست. درست است بانو فهیمه؟ درسته؟ بله همینطوره. اوکی. و چرا شما این آرایشگری رو انتخاب کردین؟ دلیلش چی بود؟ والا انتخاب نکردم، من دنبال علاقم رفتم. اینکه از بچگی علاقه داشتم به خانمایی رو همیشه تماشا میکردم که آرایش میکردن خودشونو. بعد اصلا انگار منتظر بودم که بزرگ بشم و آرایشگر بشم. آها، شما برای شما رفتین به قول خودتون دنبال آرزویتون، دنبال خواست و میل خودتون که به این کار علاقه داشتین. دقیقاً. خیلی زیبا. کار شما آرایش زنانه است و آرایش و یا میکاپ مردانه هست یا هر دویشان؟ من گریمور سینما و تئاتر هستم و بازیگر زن و بازیگر مرد نداره. برای من هر دو کار میکنم
هم برای خانم‌ها هم برای آقایون. من فقط آرایشگر نیستم، من هم آرایشگرم، هم استایلیست موام و هم گریمور سینما و تئاتر. خیلی عالی، خیلی عالی، خیلی عالی. بله، شما هم مکاپ آرتیست گریمور هستین و هم استایلیست و هم آرایشگر، درست است؟ یعنی همه اینها را شما بلدین که انجام بدین؟ دقیقاً، بله بله. آیا موادی که برای آرایش به کار می رود زنانه و مردانه دارد یا نه که کل موادها یکی است؟ نه، فرقی نمیکنه. روشش خب البته فرق میکنه، ولی موادش نه، به هیچ وجه. موادش همون یک مواد هستی؟ بله بله. اوکی. آیا این موادهایی که معمولا شما استفاده میکنید، البته شما گفتین که موادهای گیاهی قیمت‌تر هست، ضرر و یا آثار مخرب برای پوست و صورت هم دارد فکر میکنید یا نه؟ برای آرایشی نه، زیاد ضرر نداره، ولی ما یه سری موادهایی رو برای گریم سینمایی استفاده میکنیم که برای مثلا پیر کردن پوست هست. خب اون مواد شیمیاییه، بعضیاشون حتی بوی خیلی تندی داره و یا اونا یکم میتونه ضرر داشته باشه، ولی برای کار آرایشی که برای کار زیبایی باشه نه. و اگرم بخواد مثلا هر روز استفاده بشه از مواد آرایشی، خب طبیعتا ماسک استفاده میشه. یه سری ماسکایی هست که میتونیم از بیرون تهیه کنیم، یه سری ماسک هم هست که میتونیم خونگی درست کنیم که بیشتر خانم‌ها میدونن. یا اگر از این ماسک استفاده کنیم هیچ ضرری نداره، ولی اگر بخوایم بدون اینکه به پوست برسیم هر روز آرایش کنیم، خب البته تو طولانی مدت میتونه ضرر داشته باشه. بله، چون من یک بار تجربه کردم بانو ناصری. من یک سفری در یک کشور دیگه بودیم، یک سفر رفتم در پاکستان، اونجا موهای من خیلی بلند بود، موها را تونی کردم، ولی باور کو مثلا یک مواد ایشان آنها استفاده کرده بودن که یعنی در همین نمیدونم 8 ساعت یا 9 ساعت من باید سرم این مواد در سرم باید میبود، یعنی خیلی عذاب کشیدم، خیلی. بله، برای مو خب البته مخصوصا مواد فر خیلی خیلی تنده، خیلی مواد شیمیاییش خیلی زیاده و اینکه یا خیلی به مو آسیب میزنه، خیلی بیشتر از حتی بلیچ کردن مو، روشن کردن زیادی مو با مشت. و یا بهتون حق میدم، میدونم تجربهشو داشتم. ممنونم. یک آرایش خوب تا چند مدت زمان کار میکند؟ اول مثلا یک فرد عادی را در نظر میگیریم، بعد میرسیم به روی یک فردی که نقش بازی میکنه در فیلم و بعد میرسیم روی یک عروس خانم یا یک دختر خانومی که در محفل میره. بله، آرایش اگر با فیکس انجام بشه خب دوام بیشتری داره. بعضی وقتا هست مثلا خب عروس خانوما میخوان برن شوتینگ کنن، عکاسی کنن، 6 صبح ما داریم مثلا عروس رو آماده میکنیم که برای عصر بره مثلا برای جشن خودش، اونم بدون اینکه مثلا بخوایم دوباره آرایشش رو تازه کنیم. خب الان یه فیکسای خیلی خوبی هست که ما قبل از آرایش و بعد از آرایش استفاده میکنیم و آرایش همینطور تمیز میمونه تا شب. ولی برای تئاتر ما زیاد لازم نداریم، چون که هر پلانی که تموم میشه دوباره باز ما عوضش میکنیم آرایششونو و یا زیاد یعنی بستگی داره به اینکه شما کی رو میخواین آرایش کنید توی چه زمانی برای چه کاری. بسیار عالی. بینندگان عزیز، حتما میدانید و بار دیگر ما یادآوری میکنم که اگر برنامه ما از 8 تا 15 دقیقه بیشتر باشه، که از 8 تا 15 دقیقه باشه به صورت نرمال هست، اگر از اون بیشتر باشه به صورت لایو تقدیم حضور شما خواهد شد
فکر میکنم که بخش اول برنامه ما در همینجا به پایان میرسد. بخش دیگری برنامه در وقت و تایم دیگری که حتما قبل از نشر در خدمت و حضور شما اطلاع خواهم داد و نشر خواهد رسید. بخش اول برنامه ما به همینجا به پایان میرسد. بخش دوم برنامه را ما هر زمانی که آماده نشر بود تقدیم حضور شما خواهیم کرد.